راحت جوان سیگار میزنن، چقدر راحت قلیون میکشد. میگه قلیون کشیدن اجازه داده امارت، خدایت اجازه نداده برادر، خدایت اجازه نداده، دود را خدایت اجازه نداده. با بهانه ها گناه نکن، با توجیه گناه نکن. سیگار میکشد، قلیون میکشد. بعدش این جوان میگه 24 سال این رفیق ناخلف، این رفیق بدگو، این رفیقی که هم زندگی مرا خراب کرده بود. ای برادر، ای جوان عزیز من، ای پدر بزرگوار من که تو هنوز نفهمیدی نخ سیگار را به لب خود میگذاری، بدانی که هم ضرر به جان خود رساندی، هم ضرر به مال خود رساندی، هم ضرر به دین خود رساندی. هم الله را ناراض کردی، هم پولت را دود هوا کردی و هم بدنت به مرض سرطان گرفت.